سلام، شما همراه من هستیم با رسیپی کیک خیس. آرد 350 گرم، شکر 280 گرم، پودر کاکائو 50 گرم، تخم مرغ 3 عدد، شیر 220 گرم، روغن مایع 150 گرم، وانیل 1 4 قاشق چای خوری، بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری. بریم با هم درستش کنیم. در ابتدا شکرمون رو به شیر اضافه میکنیم. یه مقدار هم میزنیم. بعد از اینکه یه مقدار هم زدیم، شیر رو روی حرارت در حدی که فقط یه خورده گرما ببینه میذاریم. بعد میایم روغن مایع رو به دستگاه اضافه میکنیم به همراه پودر کاکائو و میذاریم چند دقیقه کامل هم میکنیم که با هم دیگه ترکیب شه. لابلای هم خوردن پودر کاکائو و روغن شیرمون رو هم میزنیم که ذرات شکر کاملا حل شه. بعد که حس کردیم ذرات شکر کاملا حل شده، میایم شیر و شکر رو به مایع روغن مایع و پودر کاکائو آروم آروم اضافه میکنیم. و میذاریم دوباره مواد با هم دیگه ترکیب شن، این بار با سرعت بیشتر. بعد از اینکه خوب 4 قلم موادمون با هم دیگه ترکیب شدن، یه سس شکلاتی غلیظ رو به دست میاریم و میایم 1 پیمانه از این سس رو برای انتهای کار جدا میکنیم. در حد 1 پیمانه فقط جدا میکنیم. بعد میایم دونه بدون تخم مرغ ها رو به موادمون اضافه میکنیم. میذاریم مواد با تخم مرغ کامل هم بخوره در حد 3 دقیقه. حین اینکه موادمون با هم مخلوط میشه، میایم آردمون رو الک میکنیم. بعد از الک کردن آرد میایم بیکینگ پودر و وانیل رو به مواد آردی اضافه میکنیم. بیکینگ پودر رو 1 قاشق غذاخوری و وانیل رو 1 4 قاشق چای خوری. مواد آردی رو قاشق قاشق به مواد داخل همزن اضافه میکنیم. با سرعت صبر میکنیم قاشقی که اضافه کردیم کامل هم بخوره، بعد قاشق دیگه رو اضافه میکنیم. در این حین که موادمون داره با هم دیگه ترکیب میشه، قالب مورد نظرمون رو میاریم. قالب مناسب برای این حجم از مواد قالب گرد 25 سانت هستش. از روغن جدا کنندمون کف قالب میریزیم. اگه از این پست حمایت شه، دستورات بیشتر رو در اختیارتون میذارم، از جمله دستور این روغن جدا کننده که خیلی عالیه. روغن جدا کننده رو کف قالب و دیواره های قالب میکشیم. بعد که ترکیب آردمون کاملا به مواد اضافه شد، اونو داخل قالب میریزیم. بعد که مواد رو به قالب اضافه کردیم، داخل فر از قبل گرم شده دمای 180 درجه سانتیگراد میذاریم. یکی از چیزهایی که طعم کیک خیس رو خیلی خاص و متفاوت میکنه درست کردن همین سس شکلاتیه. من با آزمون خطاهای خیلی زیادی به این رسیپی رسیدم. موادی که از خود مایع کیک رو برداشتیم با این موادی که اینجا گذاشتم ترکیب میکنیم. شیر 100 گرم، روغن مایع 75 گرم، شکر 100 گرم، پودر کاکائو 25 گرم. یکی از نکات اصلی اضافه کردن مواد شکلاتی به کیک خیس تنظیم دماشه. موقع اضافه کردن سس شکلاتی باید یا کیک سرد باشه، سس شکلات داغ باشه، یا اینکه سس شکلات سرد باشه و کیک داغ باشه.
اگه هر دو سرد باشن مواد سس شکلات به خورد کیک نمیره. اگه هر دو داغ باشن وقتی که مواد سس شکلات رو به کیک اضافه کنیم کیکمون خمیری و خراب میشه. به همین دلیل باید یکی از مواد سرد و یکی دیگه گرم باشه. وقتی همه مواد رو اضافه کردیم و خوب مخلوط کردیم موادمون رو روی حرارت ملایم به صورت بنماری قرار میدیم. من قرار میدم مواد رو وقتی که ذرات شکر کاملا حل شد مواد رو برمیدارم که سرد شه. وقتی که کیک رو داغ از توی فرم خارج میکنم مواد سردم بهش اضافه میکنم. بعد از اینکه کیکمون کامل پخت با سیخ چوبی امتحان میکنیم. وقتی که مواد به سیخ چوبی نچسبه یعنی که کیکمون کاملا پخته شده. میایم کیکمون رو تقسیم بندی میکنیم. بهتره با چاقو اره‌ای این کار انجام بشه که سطح کیک شکسته نشه. من کارو به 8 قسمت تقسیم میکنم. بعد که تقسیم بندی کردیم همه قسمت های کیک رو با سیخ چوبی سوراخ میکنیم که مواد شکلاتیمون به خورد کیک بره. هرچی این سوراخ ها و فرو رفتگی ها بیشتر باشه مواد شکلاتی بیشتر به داخل کیک میره و خوشمزه تر میشه. بعد که کارمون تموم شد و کل سطح کیک رو سوراخ کردیم میایم موادمون رو به کیک اضافه میکنیم. به طور مساوی کل قسمت های کیک رو آغشته کنید. بعد حداقل 2 ساعت کیک رو استراحت میدیم که طعم مواد شکلاتی کاملا به خورد کیک بره و یه کیک خیس جذاب و خوشمزه داشته باشیم. با هر چیزی هم که در دسترس بود و خودمون دوست داشتیم تزیین میکنیم. میتونه اسمارتیس باشه، میتونه شکلات تخته‌ای رو رنده کنید، میتونید پودر کاکائو اضافه کنید. عکس کارم در انتهای ویدیو براتون حتما میذارم. لایک کنید، سیو کنید، شیر کنید، کامنت بذارید و به دوستانتون معرفی کنید. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.